अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 100 साल बाद बाज़ या 50 साल बाद हतमन az dünya mora. Eğer azali hesap kani بسیاری از انسان ها 100 سال بعد دیگه وجود نداره و الا یک یا دو نفر اگر معجزاتی طور پر زنده بمونه دی استرس دی تنشن دی مشکلات اقتصادی دی جنگ ها دی مشکلات اجتماعی اوریج عمرها بسیار کم شده لذا ساعت از اینکه ما طرف دنیای خود توجه بدیم و اسلام موږ کی طرف دنیا خو باید توجه بدی، طرف اهل و عیال خو باید طرف توجه بدی، طرف فیوچر خو باید توجه بدی. جوان ها باید بخانه، جوان ها باید استدی کنه تا یک ده خوب مقام برسه. لیکن ساتھ اسلام ایرم موږ کی تو بر آخرت خو باید فکر کنی، باید بر معاد خو بر قیامت خو باید فکر کنی. اگر منی سوسایتی یک مذهبی سوسایتی کی مسلمان اونجا زندگی مونه یا بیگر سوسایتی از موره که شیعه هسته در علمدار رود یا چی در زارا تاون اگر اینها را اگر مویر تر بگی که شما باید معاد خوب به طرفش توجه بدی، قیامت را به طرفش توجه بدی، این از خود خو بسیار اثرات داره، از خود خو بسیار پازیتیو امپکت داره، از خود خو بسیار مثبت فواید که است دمزی دنیا هم داره. لیکن از اون طرف اگر توق منی که اسلام مایا موږ کی تو طرف معاد خو باید توجه بدی، طرف قیامت خو باید توجه بدی، تو از اهل رشد هستی، یعنی تو ترقی کردی، تو به طرف خدا سفر خو را تیز کردی و طرف مقام عبودیت درو نزدیک شدی. لذا مو باید به طرف معاد خو به طرف قیامت خو باید زیاد توجه بدی. یک دو باید معاد خو را اصلاح کنی. امام علی علیه السلام در یک بسیار نورانی جمله ایره می فرماید که من اصلح المعاد یعنی من اصلح المعاد ظفر بالرشاد. کسی که معاد خورا اصلاح کرد، کسی که معاد خورا صحیح کرد، او اهل رشد است، او اهل کامیابی هست، او دمزو مقصد خو مقصد حیات خو او رسیده. اگر خدای نخواسته مو اگر اهل دغمی معاد خو نباشی، دغمی قیامت نباشی، دمونی تاریخ متوق منی مانند عبید الله جوفی ولی انسان ها که امام حسین شیر دعوت میده به طرف قیام خو به طرف تحریک خو امام حسین را کچی سات نمیده. اینا افرادهایی بودن که معاد خود در فکر شیج نبود، دنیای عادی را در تیر مکد. یک دو از دیگه طرف اگر توخ کنی بعضی از افرادها معاد خو کرده خراب مونه، مانندی مثلا ایتیستا هسته که بری معاد اعتماد نداره، بری قیامت اعتماد نداره، بری آخرت اعتماد نداره و مانندی عمر سات ولی انسان ها که منی چاه پرید. این انسان ها به ظاهر مسلمان بودن لیکن از درون خو اینها بری معاد ایمان نداشتن، اصلا معاد و قیامت را قبول نداشتن. لذا مو د منی سوسایتی خو که توغمنی هم بسیاری از مذهبی افرادها هرچند که قیامت را از علما شنیده، از منبرها شنیده، لیکن دغمشی نیسته. اینها امکان داره که اگر امام زمان علیه السلام ظهور کنه اینها کد امام سات نده. از اون طرف بسیاری از افرادها را مومن گرنی که اکرتا ایتیست شدن، اکرتا یعنی دین را لددن و ملحد شدن و اصلا معاد را قبول نداره که اینها را مو به زبان اصطلاحی موگه ایتیست یا ملحد است. هر چی هسته دمزی دنیا هسته، هر چی هسته دمزی دنیا مو باید بخری، خاو کنی، جنسی لذت اٹھاو کده، اولاد پیدا کده، یک روز از دنیا بوری. بسیاری از یوروپی ممالک هم که اگر شما توخ کنین اینها ایتیست است و افرادهای از مو هم امزی ظاهری رنگارنگی از نه متاثر شدن و ببخشین ایتیست شدن و علی معاد را قبول نداره. لذا اینها که معاد را قبول نداره یا اونهایی که دغمی معاد خو نیسته، اینها معاد خو در نظر امام علی علیه السلام اصلاح نکده و کسی که اصلاح نکد در نظر اسلام اینها اهل رشد نیسته، اهل ترقی نیسته. به ظاهر ممکنه که یک پست مقام یا یک دولت یا یک ثروت گیرشی باشه، لیکن حقیقتا از نگاه امام علی علیه السلام اینها اهل رشد نیسته. انشاءالله در دیگه ویدیو در خدمت شما مزید درباره اصلاح معاد و اصلاح قیامت و
آثار قیامت که باید اعتقاد محکم باشه و قرآن هم گفته و بالآخرت هم یوقنون، مؤمنین کسانی است که یقین داره به آخرت. و انشاءالله ما درباره‌اش مطالب بیان منم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.